بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی رسول الله و اهل بیته الطاهرین و صحبه المنتجبین. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. ما در دو جلسه قبلی از بحث های خود، یکی در رابطه با مقدماتی بود، مقدمات ورود بر بحث اصول دین و عقاید، و بحث دیگر در باره راهی فطرت، یعنی بحث کردیم در رابطه با راه های خداشناسی، در رابطه با راه فطرت بحث کردیم. امروز هم در باره یکی دیگر از راه های خداشناسی که قرآن روی آن خیلی تاکید کرده است با هم بحث خواهیم کرد. در واقع یکی دیگر از بهترین و آسانترین راه های خداشناسی از منظر قرآن کریم این راه طبیعت است. به عبارت دیگر، ما یعنی انسان ها به وسیله عقل و خرد خدا داده خود اگر نگاه به طبیعتی که ما را احاطه کرده است نگاه کنیم، از این راه می توانیم خدا را بیابیم. من حالا مقدمتا یک نکته را عرض کنم. شما اگر در برابر یک ساعت عادی قرار بگیرید، حتما شما میبینید که در ساعت یک نظم و یک ترتیب به کار گرفته شده است. یک ساعتی ساده. آیا پیش خودتان خواهید گفت که این ساعت خود از خود، یعنی از روی تصادف به وجود آمده باشد، پدید آمده باشد؟ نه اینکه این مطلب را نخواهید پذیرفت، بلکه کسی را که معتقد باشد این ساعت خود از خود و از روی تصادف پدید آمده، او را شاید شما به دیوانگی نسبت بدهید، به حماقت، به بلاهت. چون خیلی این روشن است، آشکار است که هیچ نظم، هیچ چیزی منظمه بدون نظم دهنده پدید نمی آید. خب حالا از سوی دیگر شما نگاه کنید در جهان هستی، آیا ما بجز نظم و هماهنگی و ترتیب میبینیم؟ همه چیز سر جایش است. در یک وقت خورشید طلوع میکند، در یک وقت معین غروب میکند. در این مسیری که حرکت میکند، حتما عزیزان در مدارس، در مکاتب، مکتب ها خوانده اید که این خورشید در مسیری که حرکت میکند حتی 1 میلیمتر از آن خطی که برای اون کشیده شده است بیرون نمی آید. یک کمی بیرون بیاد دیگه نظمی جهان به هم بخورد. و همچنین زمین هم در حرکتش به همین صورت است. 1 میلیمتر، حتی کمتر از 1 میلیمتر خارج نمی شود. منظم با یک هماهنگی اینها تمام جهانی هستی در حرکت است. حالا از کجای این مطلب میتوان خدا را یافت، به خدا رسید، خدا را شناخت؟ مطلب اینجاست. وقتی شما در مورد یک ساعتی خیلی ساده این احتمال را خیلی بعید میدانید که ساعت بدون سازنده، بدون کسی که این ساعت را ساخته است پدید آمده باشد، آیا در باره این همه نظمی که طبیعت را فرا گرفته است در طبیعت مشاهده میکنیم، آیا این احتمال را میدهید که این همه نظم بدون ناظم، نظم دهنده در گردش است؟ متوجه هستید؟ اینها همه برای هر انسانی عاقل، برای هر انسانی خردمند دلالت بر این میکند که پشت سر همه این نظم ها و هماهنگی ها یک نظم دهنده هست.
برگ درختان سبز در نظری هوشیار، هر ورق معرفت کردگار. در تمام هستی همین است. در قرآن هست که خداوند روی این مسئله خیلی تاکید دارد. حالا من به عنوان نمونه چند تا آیت را برایتان بخوانم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب. در آفرینش آسمان ها و زمین، آمد و شد شب و روز، نشانه های برای خیرتمندان هست. نشانه های برای چی؟ برای خدا. یا در آیت دیگر می فرماید، سوره سجده آیت 7: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الذی احسن کل شیء خلقه. خدا همان ذات است که هر چیز را به بهترین شکل آفرید. یا در سوره فرقان آیت 2 می فرماید خلق کل شیء فقدره تقدیرا. خداوند هر چیز را بر اساس اندازه‌گیری خاصی آفرید. یعنی هر چیزی یک مسیری مشخص خودش دارد. تقدیر یعنی اندازه‌گیری. برای خورشید یک مسیری معین اندازه‌گیری شده است، مشخص شده است. برای هر موجود و هر پدیده دیگر فقدره تقدیرا، یعنی برای آن نظم و اندازه خاصی تعیین گردیده برای هر چیز. یا در سوره رحمان آیت 5 خداوند می‌فرماید و الشمس و القمر بحسبان، یعنی آفتاب و ماه بر اساس شماریش و حساب دقیق در حرکت هستند. ما تری فی خلق الرحمن من تفاوت. در آفرینش خدای بخشایشگر، خدای رحمان، هیچ گونه کمبود و بی‌نظمی نیست. یا در سوره زاریات آیت 20 و 21 می فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و فی الارض آیات للموقنین و فی انفسکم افلا تبصرون. یعنی در زمین نشانه هایی است برای جویندگان یقین. موقنین کسانی که یقین دارند. شما برای خدا دلیل میخواهید، نشانه میخواهید، این و فی الارض آیات للموقنین. همچنین و فی انفسکم، همچنین در وجود خود شما نیز نشانه ها و آیت هایی است. آیت یعنی به معنی نشانه هاست برای وجود خداوند. شما نگاه کنید انسان چقدر منظم آفریده شده است. همه چیز سر جای خودش. دست های ما، انگشتانی دست. من در یک کتابی خواندم، کتابی بود به اسمی، به نظرم کتاب خیلی نظری بر طبیعت و اسرار آن، از یک مؤلفی انگلیسی زبان. خیلی کتاب خوب. در اونجا مؤلف کتاب، صاحب کتاب، درباره نظم و هماهنگی هایی که در وجود انسان وجود دارد بحث کرده است. میگه چرا مثلا انگشتان ما متفاوت هستند، یعنی همه چرا اینها اگر برابر بودند چی میشد؟ میگفت اگر مثلا این انگشتان همه برابر بودند، انسان این نظم و این هماهنگی که امروز دارد راحت نبود. یعنی راحت نمیتوانست چیزها را بگیرد، حرکت کند یا با دستش کار کند. یا ببینید چشم چگونه در یک مکان چشم در جایی است که آسیب به اون رسیدنش خیلی دشوار است، سخت است. از بالا مثلا همین ابروان، همین قاشهای ما میدونید که نقشش، یکی از نقشهایی که دارد چیست؟ این وقتی شما عرق میکنید، این آبهایی که از پیشانتان میبیاد، اگر قاشته بود مستقیم وارد چشم میشد و چشم آسیب میدید. برای همین اینها اینطوری از اینجا رد میشن. یا مثلا یکی از نقش های بینی این است که یک
چیز اگر بیاد به چشمتون خورد اینا نگاه می‌دارد. یعنی همه چیز در جای خودش، پایه های شما، همه چیز منظم. خب با این حالت آیا میتوان احتمال داد که همه اینها، یعنی این نظم و این هماهنگی ها پشت سر اینها یک نظم دهنده نباشد، یک وجودی باشد که همه اینها را اداره میکند، هستی در دست اوست؟ آیا این احتمال نمی رود؟ واقعا کسانی که خدا را این کار میکنند، انسان در حال آنها تعجب بکند، شگفت زده می شود. یا چشمانشان کور است، یا نمیدونم دلهایشان اینقدر زنگار زده است که با وجود این همه نشانه ها، آیت های روشن خدا، میگویند خدا نیست. چرا؟ خدا را ندیدیم. یعنی چی؟ خب خدا ذاتی نیست که دیده شود و قرار هم نیست هر چی که هست باید دیده شود. خیلی از چیزها هست ما دیده نمیتوانیم اما باور داریم با وجودشون. این آثار خداست که ما از طریق آن به خدا میرسیم. متوجه هستید؟ خب من بحث را زیاد طول نمیدهم. در قرآن ما آیت های زیاد داریم که روی این، که در علم عقاید، در اصول دین، این را اسمش را میگن برهان نظم، دلیل نظم، خدایابی از طریق نظمی حاکم در هستی. و خیلی قرآن روی این تکیه دارد. خدا میفرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الله الذی یرسل الرياح فتثیر سحابا فیبسطه فی السماء کیف یشاء ویجعله کسفا فترى الودق یخرج من خلاله فاذا اصاب به من یشاء من عباده اذا هم یستبشرون. اینا همه اشاره است به این نظم که هی انسان ملتفت باش، متوجه باش که چی؟ خداوند می‌فرماید خداست که بادها را می‌فرستد تا بادها ابرها را حرکت دهند. ببینید هر چیز، هر پدیده در جهان هستی یک نقشی دارد. خداست که بادها را می‌فرستد تا ابرها را حرکت دهند و در آسمان پراکنده سازند ابرها را و آنها را قطعه نمایند، یعنی جدا جدا نمایند. قطره های باران را می‌بینی که از خلال ابرها فرود می‌آیند و خدا باران را برای هر کی بخواهد نازل می‌کند. آنگاه بندگان خدا شادمان می‌شوند. باد آیا در این هستی جایگاهی نقشی ندارد؟ یکی از نقشش همین. متوجه هستید؟ خلاصه ما جلوه های نظم را در طبیعت میتوانیم ببینیم، در وجود خودمان میتوانیم ببینیم. مثال هایش زیاد است و عزیزان در کتاب های همون یکی از نمونهش کتابی که گفتم مطالعه کنند. فرقی ندارد مسلمان نوشته است آن را، غیر مسلمان. نگاه کنید چقدر در هستی نظم حاکم است و همه این نظم ها پیش خردمند دالی بر چیست؟ دلالت بر چی میکند؟ بر وجود ناظم و اون ناظم و اون نظم دهنده جز آفریدگار و خداوند متعال نیست. من این جلسه را در همین جا به پایان میرسم. انشاءالله در درسی بعدی، جلسه بعدی، درباره یکی دیگر از راه‌های خداشناسی که آن هم در طبیعت است بحث خواهیم کرد. و صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و اهل بیته الطاهرین و صحبه المنتجبین. سلامت باشید.